السلام علیکم. سلام به همه اعضای گروه انگور و باغ. خدا کنه جور صحتمند باشین. فعلا ما قرار دارم در ولایت پروان، ولسوالی بگرام، قریه دشت رباط. این انگور مندراب یا انگور آواتار هست که کاکا سکندر برای ما سال گذشته 2 سال 3 سال پیش البته ایره روان کرده بود که سال گذشته هم چند قسم انگور با ما روان کرده بودن. این انگور آواتار است، انگور بیدانه، بهترین انگور. و این هم انگور منیکور فینگر، این هم که سکندر برای ما روان کرده بودن. و اینی انگور که شما مشاهده میکنید انگور شاهانه است، بهترین انگور، ذائقه خوش داره. و همچنان این انگور به نام انگور الویکا است که سکندر سال گذشته برای ما روان کرده بود و بسیار از انگور خوب و پرحاصل، انگور خوشمزه. امسال بسیار حاصل گرفته، حتی ما زیادتر از این خوشایش کندیم انشاءالله. که از تمام از این انگورا که شما میبینید، از تمام از این نیالش پیش ما موجود است. این هم انگور لمبرجینی است. لمبرجینی یک انگور بسیار شیرین و مزه‌دار است، بیخسته، دانه های دراز داره، بسیار پرحاصل است. انگور ویلس که انگور کشمش است، ویلس هم کشمش است و لمبرجینی هم کشمش است، این خسته نداره. و همچنان انگور مندراب هم کشمش است. و این انگوری را که شما مشاهده میکنید به نام افسانه یا هلووین بهترین انگور دنیا است. بسیار خوش رنگ و خوش قواره است، یعنی کم کم نوکاش سرخ هم گشته. امروز البته تاریخ 27 جون است. تشکر از شما و تشکری میکنم از اکی سکندر از اینکه انگورای بهترین به ما روان کردن و خداوند جور آرام داشته باشش، موفق و کامگار باشین. السلام علیکم.